جانان بفرمایید. سلام علیکم. سلام بر شما. از به حضورت من امیدوارم اگه امکان داری یکی دو دقیقه اضافی بودم بدید که در مورد این مطلب این دوست عزیز اون اخیرا اومدن و با این لحن بسیار زننده صحبت کردن، لخن مسلمان ها رو به دزد و قاطر و چپاول و نمیدونم زندوز متهم کردن. من به طور خلاصه یه حقایقی رو از ایران آن زمانی که مسلمان ها اون تحویل گرفتن در خدمت این عزیز و بقیه شنوندگان عزیز خدمت شما قرار بدم. بفرمایید. این دوست عزیزی که ادعا میکرد که این اعراب و مسلمان‌ها حمله کردن اینجا ایران تحویل گرفتن، دوست عزیز ایرانی رو که مسلمان‌ها گرفتن از قرار زیر بود. می‌خونه ما در یکی از مصادر بزرگی که در مورد ایران آن زمان صحبت کردن مفصلا صحبت می‌کنن، میگن زمانی که مسلمان‌ها به ایران حمله کردن تجمل‌های شاهان ساسانی خصوصا که میگه خسرو پرویز، میگه خسرو پرویز یک دست شطرنج داشت که یک سطح آن یاقوت سرخ و یک سطح دیگر آن یاقوت زرد بود. یک دست شطرنج نر داشت که از یاقوت و زمرد و 32,000 پاره یاقوت پیشگاه و گنج عروس و گنج خضرا و گنج بدآورد و گنج دیوان خسروی و گنج سوخته و زرمشت افشار و تخت پاردیس و تخت اردشیر و مشکوی زرین و 12,000 کنیزک. توجه داشته باشید. برای که اینا میخواستن با همه کنیزک ها بمانند آخه 12,000 و 14,000 و 12,200 سیر و 13,000 شطر بارکش و 10,000 من عود و 5,000 من کافور و 4,000 من انبر و 12,000 یوز و و و و و خیلی لیست خیلی طولانیه. برای اینکه میرسیم نومت یزگرد سوم، وقتی که میخونیم در یکی دیگر از مصادر مهم تاریخی تاریخ تمدن ایران ساسانی جلد اولش میخونیم، میگه چون یزگرد سوم از سازی مسلمان ها شکست خود، قسمتی از خزائن و اموال خود را به چین فرستاد و در میان این ذخایر مصر شاه دقیقاً مثل شاه که به سویس فرستاد، میگه در میان این ذخایر 7,000 ظرف طلا که به فرمان قباد ساخته بودند و به هر یک از آنها 12,000 مثقال بود و جز آن مقدار بسیاری از سکه های سیم از پادشاهان ساسانی و نیز 1,000 بار شمش طلا و مقدار بسیاری از سکه های سیم. من وقتم تمام شده متاسفانه و عرض معذرت. خواهش میکنم. من سعی میکنم موید خدا فردا و نقطه رو مفصله حتما تا دیدم که شبه این در ذهن دوستان عزیز باقی نمیدیم. اینا کجا شبه فراکنی کار دیگه نمیدیم. خیلی متشکرم از شما. خدا حافظ.